فالوده کرمانی به راحتی توی خونه آماده میشه و توی تابستون شر گرما رو از سرت کم میکنه. با اکوکوک همراه باشید. یه پیمان نشاسته رو با یه پیمان آب سرد یک دست کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 4 پیمان آب رو بجوشونید و نشاسته رو بهش اضافه کنید. 20 دقیقه روی حرارت بمونه تا نشاسته پخته بشه. در این مدت مدام هم بزنید تا نسوزه. برای شربت داخل قابلمه 2 پیمان شکر و 1 پیمان آب بریزید. وقتی جوش اومد نصف پیمان گلاب اضافه کنید و زمان بدید بجوشه. بعد از 5 دقیقه بذارید کنار تا خنک بشه. توی این فاصله یه ظرف بزرگ آب و تکه‌های یخ رو آماده کنید. یخ‌ها رو خارج کنید. نشاسته‌ای که کمی خنک شدن رو داخل آبکش بریزید. با فاصله از ظرف و با کمک لیسک هم بزنید تا از سوراخ خارج شه و داخل ظرف آب بریزه. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. ربع ساعت اجازه بدید داخل آب بمونه و بعد خارج کنید. رشته‌های نشاسته رو داخل شربت خنک شده بریزید و بذارید توی یخچال. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. بعد از 3 ساعت که از یخچال در آوردید، این فالوده کرمانی خوشمزه رو با تخم شربتی و زعفران سرو کنید، چون توی این گرما خیلی میچسبه. نوش جان. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.